درود، وقتتون بخیر. امروز 24 نوامبر، 4 آذر ماه در خدمتتون هستم. یک شنبه است. خب بازار فارکس تعطیله و قاعدتا نوسان کمتری میتونیم داشته باشیم، اما ممکنه بعضی از آلت‌کوین‌ها تو این مدت بتونن موقعیت خوبی یا بهمون بدن. خود بیت کوین هم میتونه حرکت صعودی یا حالا نزولی داشته باشه. بریم سراغ تحلیل ببینیم هفتگی بیت کوین تغییری کرده یا نه. 16 ساعت دیگه کندل هفتگی بسته میشه و همچنان بدون تغییر مونده، تغییر آنچنانی نداره که من مثلا بخوام بگم ممکنه دید ما رو عوض کنه. همون جوری مونده. اگه حالا اینا چی برداشتن، هم چی برداشتن، رو به بالا دارن حرکتشون انجام میدن. فاصله یکم زیاد شده. گارد خطوط سعودی شیبا تقریبا میشه گفت سعودی، اگه یکم مثلا پام بشه شیبشون هم درست میشه. دهانه اسپن آ و اسپن بی هم مناسبه. روند کلی هم سعودی، رنجش هم زده و داره رو به بالا حرکتشو میکنه. من ایچ رو خاموش کنم، بخوام خود کندلا رو بهتون نشون بدم. فعلا ما توی کانالی هستیم که این کانال یه روند سعودی داره بهمون نشون میده، پس دید نزولی نداریم تا زمانی که خلافش واسه ما اثبات بشه. هیکنشی هم بخوام نگاه کنم، همینطوره. کندلای بیس و ایدئالی داره واسه ما میزنه. برم اینجا توی 4 ساعته اینو خاموش کنم. ببینید اینجا 4 ساعت است. ما همینجا خوردیم، اینجا اومدیم پایین، اینجا هم که خوردیم به این کفه، اینجا به این کفه بوده، بعد اینجا بوده، حالا هم داریم رو به بالا میریم. 4 ساعته رو بدون ایچموکو بخوام نگاه بندازم، میبینیم که اینجا که دیروز بهتون گفتم فشار کم شده بود وقتی رسیدیم به سقف کانال هفتگی، حالا هم فشار کمه، یعنی از دیروز تا حالا هیچ تغییری نکرده. فشار همچنان کمه، کندلا همراهی نکردن. اسپن بی فلت هم شکلی اجزا رو داریم میبینیم بین کی جنسن، خود خط 63 و خط 93 تغییری نکردم. پس اگه میخواید ببینید میتونید تحلیل دیروز رو نگاه کنید. اینجا حتی اومده بالاتر، این سقف هم زده، خیلی نوسانش رو بیشتر کرده از اینکه رد شده. دیگه لول بعدی ما میتونه مثلا اینجاها باشه. اینجا دیگه مثلا میتونه یه لول واسه ما باشه. این لول هم که همسانی بوده با این، ردش کرده. پس این دوتا لول ما میتونیم در نظر داشته باشیم واسه ADX که دیگه حالا بالاتر نره. البته اگه نوسان بیشتر باشه خب بالاتر هم میره. کندل روزانه رنج داره حالا ثبت میکنه. میگم این 2 روز نوسان میتونه کمتر باشه، هیجان کمتر باشه. اصلاح بیشتر منو ترغیب میکنه واسه روزانه، به شرط حالا اینکه اخبار اوکی باشه و حالا مثبت باشه که بتونه بکشونش بالا. ولی خب از لحاظ دیگه اما تا اینجا اومدیم 98,000 تاست. پس بدی نیست که حالا این بیاد بره 100,000 تا هم یه تاچی بکنه. البته میگم 100,000 تا به جای روانیه، عدد روانیه، از لحاظ ذهنی خیلی میتونه اذیت کننده باشه. اگر هم نره تاچش کنه چیزی نیست که مثلا شوکشیم. تا اینجا اومده، انتظار ما این هست که بره تاچش کنه، ولی اگه نره هم ما جا نمیخوریم، چون میدونیم حالا شرایط کلی چجوریه. 4 ساعته رو بریم یه نگاهی بندازیم. از دیروز تا حالا 4 ساعته یک کوچولو نزولی شده، حالت مثلا ریزشی رو میخواد به خودش بگیره. کندلا بالای خطوط هستن، ولی خطوط حالا یه جور حالتی به خودشون گرفتن که انگار میخوان کراس انجام بدن. سایزشون خیلی کمه. کندل 4 ساعت تازه الان باز شده، 4 دقیقه است که باز شده. پس داده آنچنانی 4 ساعته بهم نمیده، به شرط اینکه اگه کندل 4 ساعته الان نزولی بخواد بسته شه، من بیام اینجا با چیز بخوام نشون بدم، نزولی بخواد بسته شه میتونه از این لول حمایت چه بعد رو به بالا حرکت کنه. اگه نه بخواد صعودی بشه، اینجا تنکانسن هم میتونه همراهیش کنه. از این طرف هم کیجنسن میتونه بیاد همراهیش بکنه. پس فعلا داده آنچنانی به هم نمیدن که بخوام دید بگیرم واسه 4 ساعته و منتظر بمونم، چون کندلم تازه باز شده، نمیتونم درست تصمیم بگیرم نسبت بهش. ولی کلیاتشو بخوام بهت بگم اینه که این لولمون میتونه تغییر کنه بیاد اینجا. و الان کندلا مثلا اومدن ما بین خطوط، اگه از خطوط حمایت نشن میتونن تا این کف بیان، اگه نه میتونن اینجاها رنج بزنن و از اینجا بگذرن رو به پایین حرکت بکنن. پس فعلا باید صبر کنیم تا 4 ساعته یه واکنش یا بهمون نشون بده، بعدا نسبت بهش تصمیم درست رو بگیریم. بریم 2 ساعته، شاید 2 ساعته بهتر بشه. 2 ساعته خب یه جورایی کلیاتش داره بهتر بهمون نشون میده. چیزی که 2 ساعته داره بهمون میگه اینه که کندلا اومدن ما بین خطوط کراس انجام دادن. کراس جابجایی نوع یک بوده. الان خطوط حالا از وسط این کندلا، از وسط خطوط دارن رو به بالا حرکت میکنن. لازمش اینه که خطوط هم برگردن حالا کراسشون رو انجام بدن. ممکنه طول بکشه چون اینجوری، مگر اینکه بخواد باشه، یا نه میتونم مثلا
اینجوری باشه و بعد اینا هم اینجوری چیز کنن که راستشون رو انجام بدن، یکم زمان بره. پس فعلا اینجا داره مقاومت نشون میده که جنسه میتونه رو به پایین حرکتش بده. البته اب کلفته میتونه اینجوری رنج بزنه بعدم بخواد رو به پایین حرکت کنه، چون دهانه ابرم خیلی بزرگه، پس نمیشه زود تصمیم گرفت نسبت بهش، چون دهانه ابر بزرگه. این خودش اگه ریزشی هم باشه یا اصلاحی هم باشه کارو سخت‌تر میکنه. ADX هم که زیر منطقه 20 پس فشار رو داره کمتر نشون میده، حتی ابرم داره همین داده رو بهمون میده. بریم 1 ساعته رو بخوام یه نگاهی بندازیم. 1 ساعته اینا لولایی بود که من دیروز بهتون داده بودم، هنوز تغییر نکرده. من 3 روز همین لولا رو دارم میدم و همچنان هم تغییر نکرده. واسه شورت من این شورت پایین‌تر داده بودم، حالا میریم تایم پایین‌تر بهتون میگم. هنوز همون لول 97577 میتونه مناسب باشه. واسه لانگ هم بعد 99443 میتونه خوب باشه. زد و نقی زیاده، کندلا توی ابر قرار دارن، کراس زیاد دارن انجام میدن، نوسان بازار رو داره نشون میده، داره حالا اون منطقه رنج ما رو نشون میده. نسبت کندلای سبز و قرمز تقریبا برابر، یه کوچولو مثلا میشه فشار رو روی کندلای قرمز بیشتر آورد. از طرف دیگه اب 0 درجه شده، نشان از برگشت داره. خب کلا زد و نقیضه، 1 ساعت هم رنجه، مگر اینکه تغییری بخواد تو ساعت آتی واسه ما انجام بده. من برم لولای پیوت پوینت آپدیت کنم واسهتون. لولای پیوت پوینتمون S1. ببین لولای پیوت پوینتمون هم حتی آنچنان تغییری رو نداشتم واسه من حتی میخواستم اعتبار کانال رو چیز کنم که کانال دومی که کلونش کردیم که حتی اومده زیرش، شاید بعدا پاکم بکنم، چون اعتبارش رو از دست داده تقریبا فعلا. این هم لولای پیوت پوینت ما. من زودتر بخوام بهتون لول بدم واسه شورت واقعا ندارم، واسه لانگ میتونه اینجا زودتر مثلا پیشواز بخوایم واسهش اقدام کنیم، ولی واسه شورت من چیزی رو ندارم که زودتر بخوام بگم که میتونی پوزیشنتون رو باز کنید. فعلا اگه بخواد حرکت نزولی انجام بده واسه ما میتونه بعد از اینجا موقعیت خوبی باشه که حالا بیاد اینجا کف اینجا رو بشکنه و میدونه کانال رو بشکنه تا کف کانال میتونه حرکت کنه، به شرط اینکه ADX داشته باشه، شرایط هم اوکی باشه. حتی اینجا مثلا اومده شکسته ولی خب شرایط اوکی نبوده، اینجا کراس انجام ندادن، فلت بوده، کلا شیب نداشتن. این نیم ساعته 15 دقیقه هم بخوام نگاه بندازم، 15 دقیقه هم دیدی بهمون نمیده، کراس سعودیشون رو دارن انجام میدن. اگه سعودی شدن خب ما سعودی اقدام میکنیم، از طرف دیگه اینجا 60 93 نزولی هم، پس باید یه کراسی رو انجام بدن که سعودیشن. ADX هم هرچ نداره فعلا، خود بیت کوین داده ای نمیده. بریم مثلا دامیننسش رو نگاه کنیم ببینیم. دامیننس بیت خب داده بهتری داره بهمون میده، داره میگه حالا که داره بیت رنج میزنه پس تو بیا روی آلت کوینایی که به پیر بیتی سعودی هم پوزیشنت باز کن. من میخوام بهتونم نشون بدم، مثلا آدا نگاه کنید سعودی چقدر رفته، چقدر اینجا حرکت داشته، تقریبا یه 40% رفته. TRX، لینک، دات، بیت کوین کش خوب نبود، LTC، ICP، IMX نگاه کن، همه اینا سودشون رو داشتن و رفتن. حالا میتونه موقعیت های بیشتری هم رو بقیه آلکوین ها به همون بده، همشون که حرکت نکردن قاعدتا. پس فعلا با این شرایطی که هست بیت کوین ها یکم ول کنید، نگران بیت کوین نباشید. هر موقع دامیننسش اومد سعودی شد اون موقع ما هم مثلا اقدام میکنیم. فعلا نزولیه، پس دید آنچنانی هم نمیتونیم بگیریم. اینجا من مثلا اومدم واسهتون تحلیل کردم، یه لولی اینجا کشیدم، گفتم میتونه برگشت بخوره، برگشت خورد رفت بالا، دوباره اومد اینجا رو شکست رفت بالا، اومد پسش گرفت، اون خلاف قاعده بود، الانم این زیره. چیزی که فعلا میتونم داده‌ای که توی 4 ساعته بخوام بگیرم اینه که وضعیت کلی ایچیموکو خیلی افتضاحه. اینجاها فلت شده، همراهی نکردن، فاصله زیاد شده دیگه، اینجا اومده شکسته ولی این شکسته قاعدتا فیکه چون این اتفاق افتاده. پس من انتظار برگشت رو دارم بالای ADX، میگم بخش بالای دامیننس بیت میتونه نزدیک باشه. USDT هم بخوام نگاه بندازم تغییری نکرده، همون لولی که دیروز بود هنوزم هست، هیچ فرقی نکرده. پس امروز تحلیل خیلی خلاصه شد، امیدوارم واسهتون مفید بوده باشه. اگه از تحلیل خوشتون من میتونید لایک کنید، اگه نظر انتقادی دارید میتونید تو کامنت واسه من بنویسید. اگه کوینی چیزی مد نظرتون هست که میخواین توی بولراین من واسهتون تحلیل کنم میتونید تو کامنت بنویسید. با سابسکرایب کردنتون از من یه حمایت خیلی بزرگ میکنید. اگه هم کلا تحلیل خوشتون اومد میتونید دیسلایک کنید. موفق و پیروز باشید.